تسهیل بشه زیارت امام حسین در اربعین. گذرنامه، ویزا، عیب نیست آدم مقابل خدا این حرفا رو بزنه، مقابل امام حسین این حرفا رو بزنه. عیبش واسه کیه؟ واسه هر کی در هر حدی که میتونه و نکنه. این میشه خذلان. یه دونه آدم میخواد یه خونه بخره، میخواد ازدواج کنه، میخواد سفر بره، میخواد یک نیازی داره، 1 سال 2 سال 10 سال 20 سال ریزه ریزه پول جمع میکنه تا بتونه خونه بخره، تا بتونه ازدواج کنه. واسه امام حسین جمع کنیم، یه عده با هم میشیم. امروز تو کشورهای غربی اگر دنبال بشه حتما اثر میکنه. باور کن تو همین کشورهای کفار که تو یه عدهش خیلی اینا اینجور نیست که مرید امام حسین نباشن. کافر شاعر امام حسینه.